ҳавои пойтахт моро дар устуворӣ месанҷад. На танҳо ҳавои берун гарм аст, балки дар мавҷи мо таронаи гарми нави гурӯҳи минарет таҳти номи ғаниматем. Вақт ғанимат аст, мо ғаниматем. Ин далел гуфтаҳои болост ва ин тарона суханони моро тасдиқ мекунад. гӯш мекунем. мо ҳам ғаниматем, биё азизи ман биё. мо ҳам ғаниматем, биё сери чаман биё. қадри ҷони дилбари. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Imroz kami der karded-ku? Ба сари манзил рафта будам. Аз мурдаҳоам хабар гирем. Бале. Ман ҳам ба сари манзили модарам рафтаам, аммо фурсат нест. Фурсат ёфтан дар кор. Охир онҳо ҳам муҳтоҷи дуои моянд. Бале. Ягон чизи нав ҳаст? Бале. Инҷо китоби нав аст. нависандааш ҷавон аст ва касони хондаги хеле таърифам карданд. Бисёр на. Мехонӣ? ҳатман. Ташаккур. Бей ҷавобгиро омода кунед. ҷавобгиро омода кунед. рафиқ майор, як хабари нохуш. фарзандтон наметавонад ки соҳиби фарзанд гардад. чӣ кард гап занед духтур? фарзандтон наметавонад ба зан хамхобагӣ кунад ва наметавонад дар оянда соҳиби фарзанд гардад. чӣ хел? ягон кор кунед, илтимос. ягон роҳаш бояд бошад охир. чизе ки аз дастмон омод кардем, лекин сад афсӯс нашуд. ба писарамон гуфтед ин гапро? не, ин гапро шумо худотон бояд ба ӯ гӯед. писари шумо метавонад дигар ҳама корҳоро анҷом диҳад, лекин танассули мардонаш маъюб гардидааст. аз шумо як илтимос. барои протокол метавонед ба ман гӯед ки чӣ ҳодиса рӯй дод ки ин нохушӣ ба вуҷуд омад? охир чӣ шуд? гап зан. ҳамхизматаш нохост ба ҳафт омад бо ҳолоти
توسط پسرمون تیرخوری کرده است. من وی رو به حبس میگیرم. من یگانه تهمت میکنم که در این تمام جواب دادند. رو افتاده نباش دوستم، همش خوب می شود. تو درباره نیک وویچیچ شنیدگی هستی؟ وی مشهورترین معیوب دنیا است. در سمینارها با سخنرانی های خود دقت میلیون ها نفر را جلب نموده است. توصیه بهترین او هیچ وقت مغلوب نباش دوستم. دوستان التماس درباره نیک وویچیچ کمی باشد کنید. سلام. یک چای قبول. رحمت. دلم صدا دارد، دلم دوا دارد، دلم از دستی یار جبر و جفا دارد. دلم صدا دارد، دلم دوا دارد، دلم از دستی یار جبر و جفا دارد. بی‌وفایی بی‌وفایی صبرم به سر آمد از دستی ناسزایی. بی‌وفایی بی‌وفایی صبرم به سر آمد از دستی ناسزایی. السلام خاله جان. علیکم پرویز جان، بیا. شما نرس هستید؟ خوب هستید؟ میشد خوبم. سلیم در کجاست؟ سلیم در اتاقش خوب است.
همین روزها بسیار غم میخورد، از خانه نمیبراید. بچه‌م اگر سالم جان رو به یگان جا گرفته میبرآورده بسیار از غمش دور میشد، خوب میشد. مایلش خواهر جان، بسیار خوب میکشم. مایلش. سالیم؟ سالیم؟ پرویز هیچ کار کردی؟ خوابی داری خونه رنگی وامپیرو؟ دوستم خیلی یک هوای تازه گیریم. والله صحبت نبرایم. گوش کن، رفیقم طاهر از روسیه آمده است. بچه ها التماس کردن که تو رو حتما همراه هم برن. جورا من بگوین احوالم و کجا میروم؟ پاچه غم میدیم، من نمیتوانم. تو همراهی من میروی، 5 دقیقه میشینیم بعد میخیزیم. من میفهمم ای خیزه خیزه. خیلی میرویم بعد تیز برمیگردم من باشم. البته دوستم، البته. دوستان آمده. سلام علیکم. سلام. سلام. خوب هستی؟ خیر. خوب. تینج. گوش کن، من دیلی عروسکی پیش رو میروم. با طاهر شرط کردم، گفت دیلی ستوره رو یافته نمیتونم. دیلش رو یافتم، شرط رو بایدم. شرط چی بود؟ شرط انا همین 6 تا بابا. کدوم ستوره؟ همسایه‌مون چی؟ حاضر باشد و از من امیدوار است. من باید از وی خودم رو کنم. خیلی تو رو دوست می‌داشتی کو؟ من دوست می‌دارم. پدر و مادرم ناراضی‌اند. سالیم رحمت برای مادرم. هیچ گپ نه. با تو چی رزم دوستم؟ رحمت من نشوکی اسپیتی نمیشم. میرو پروندگیم. سالیم من یک چیز رو نمیفهمم. چه خیلی مرد میتواند که به زن زندگی کنه؟ من با جای تو نوشته مردنم بگم. شعر لازم نیست خیلی گپ. این خیلی مرد رو زن مرد بگه نه؟ گپ زن! مرده گپ میزنه! گپ زن! مرد گپ میزنه! مرد باشی گپ زن! سالیم به اون مرده! شیخ برو. لازم نبود این کار. این رو از اینجا! مرد نیست! سالیم به سالیم آروم شو دوستم، آروم شو. سالیم با گپ‌های باید اهمیت ندید. اون نوشیدگی است. باوری دارم پگاه اومده از خودت بود بخشش می‌پرسد. دوستم زیغ نشو. سالیم پرویز خیزه ای خوب سر نکردی مگر؟ زنگ زدم نمیبرداری تلفنات رو؟ خانه داشتم. اینجا هست مگر؟ من با یک خبر به نزد تو اومدم. من چیپتا گرفتم. دوستم من
به روسیه رفته سویا. چی اینقدر ناگهان؟ سببش یک کاری خوبی افتاد. خیر دوستم بخیر باشد. رحمت. خودت چی خیال هستی؟ سلامتیت خوب است؟ خوب. شنیدی خبرهای نو درباره شیر؟ چی خبر؟ او را حبس کردند. حبس؟ بله، برای چی؟ با سفیدی دستگیر کرده شد. سرت برای کرونا ما جواب میدی اما سرت ناگهان من هیچ فکر نمیکردم. منم همین روز شنیدم. خیر دوستم، من سراسیمه میروم. ما در تماس میباشیم. البته. و با تو پرواز بخبر. من وقت درباره تو فکر میکنم و یوری های تو رو از یادم هیچ وقت نمیبرم. تشکر. خیلی تو رو گسل میکنم باشم. خوب میشود. صبح بخیر. با کجا پسرم؟ همش ورزشی میروم. با دل گفتم چرا نالانی ای دل، چرا نالان و سرگردانی ای دل. با دل گفتم چرا نالانی ای دل، چرا نالان و سرگردانی ای دل، ای دل، ای دل، ای دل، ای دل. اگر آدم از این بلندی افتاد نمیمیرد، برای تمام حیات مایوب میماند. تو کیستی؟ خدا با همون انسان رو امانت داده است. اون این رو زیبا برگردد. نزدیک نشم، خودم رو بهتم تویم. یک دقیقه گفتم رو گوش نه، از این جد با من کردار نشم. حرفت رو پارت. برای چی نمیمونی؟ از این حیات دیده مردنم بهتره. وقتی فهمون چی شد؟
برای یک بچه دروغ کرد با من خونه دور می شود گفت امیلا دور کرد من پرتم شعر رو میگویی؟ با جان آدم باور کرده خیلی گپ نه تو را اکنون باید پدر و مادرت فهمم من بیکستم خالام کلانم کرد تو بعد شنیدم این واقعه من رو شرمنده و روز خونه پیش کرد این از کجا پیدا شد؟ بازی خواهجان عصبایتون رو این از کجا پیدا شد؟ چی؟ این از تو؟ من شعر رو دوست میدارم خواهجان و همه رو دوست میدارم و به من وعده داد که من رو بزنی میگیرم من به جای خدا رحمتی مادر تو میشوم تو به نان و نمک من خیانت کردی من تو رو دیدن نمیخواهم سرای آدم شوی تو کسرت قفاقه برادم شدم از این خانه فاحشه تو افراد خونه شعر نرفتی؟ رفتم تو چه هم از من سرم کشیده شرمنده کرد من رو تکنون همه میدوند که چی شده است با خونه گناه هایم هم رفته نمیتوانم من باید خودم رو بکشم من هم مثل تو از حیات دلم خنک شده است مرا در قسمت حربی پروندند و یارتو کردند من دیگر نه فرزنددار و نه زندار شده میتوانم من تو رو به خونه‌ام میبرم در آنجا تولد میکنی و بعد از آن خودت رو چیکار میکنی کردنگیر تو ما را شرمنده کردنی هستی این دختر یک فاحشه است اگر آباد میشد از خونه شون نمیراندن او را من با پدرت همش رو گفتم الکی پدر جان شما من هم فهمید دختر به من همچنین چی گفت؟ من میخوام همون دختر رو به خونمون بیارم چی؟ تو عقلت رو خورده ای در پیش دوست دشمن آبروی ما را به زمین ریختنی رو دفع کنی فلاکت را از نزدیدن من اگر همینجا باشم او هم میستد در این خانه تنها گبی من قانون است من با گپ شما شده به همین احوال رسیدم ای نادم اگر او نیستد من هم نمیستم رو دفع شو این فاحشه هم را گرفته رو دیگر امیدی برگشتن را در این خانه نکن رو دفع شو حتی یافتگی فلاکت آرام شوه دیگر برنگرد آرام شوه آرام شوه رفته گوش کن برای من شده از اولاد روی نگردم من به تو وعده میدهم که خودم رو نمیکشم ولی من با تو وعده دادن نمیتوانم چرا؟
که من هم مثل تو خودم را کشتن نمیشم. تو عقل داری؟ تو برای من شده از اولاد روی میگردانی با. اگر من پدر و مادر می داشتم من این خیل نمی کردم. اوله همون است که تو رو فهمد و دستگیری کند. خیر اکنون با کجا می رویم؟ من جایی میابم. میبخشید شما با کدام صحیفه کتاب رسیدید؟ شما این کتاب رو خونده اید؟ حتی با صحیفه 60. صحیفه 60 این همون صحیفه ای که همخدمت سلیم سروغای دیهای رو که در اونجا یک کمپیری بی پرستار زندگی میکرده هستن؟ بله همون صحیفه که اونها با اونجا را گونند. اونها با اونجا میرسند. میرسند؟ باشه که بسیار نه. ببخشید شما ممکن؟ شومدتون بچه های شومدتون رحمت اپا شما میدونید خانه خالوی در کجا است؟ شما با اون کس کی میشوی؟ هیچ کس نمیشم و من سراغش رو سطور و عبدالله داده بود که من اون کس رو خبر گیرم و نگاه بینشان کنم. عبدالله جان خالو اون کس در خدمت هستند. خالبی اپا از عالم گذشتن، همسایه بالا گورچوب کردن. افسوس که دیر اومدیم. فهمو افسوس. شما میدونید از اینجا در این وقت تاکسی به شهر میشود یا نه؟ اکنون دیر شد. تاکسی نمیشود. خیلی چیکار میکنیم؟ میریم اونجا انتظار میشم ممکن یگان ماشین پیدا شد. میریم. نه استید بچه جانم. یک شب به خانه ما مهمان شوید پگاه سحری رحکی میشوید. رحمت خدا جان. خیلی هم آواز آرام داشتید. بیشتر شما سرونده هستید که شومدتون رحمت نگرید کنید رحمت خدا جان. رحمت خدا شد با شما یاد با یک مشکلی داریم. این کس عالم هستند فرزند دارد، یعنی فرزند ما است. پدر و مادر من و خیشتبار این ما رو رد کردن و از خانه نداریم، جا نداریم، به کس ماندیم گوییم میشود. به اینجا آمدیم که اپای خوابی رو بینیم و نگاه بینشان کنیم و با ما یک جا میتیم، یک خواستیم که همون دو طرف فایده آور شود. همونش میگذارد، همونش با طاقت کردن میگذارد، همونش. امیدوار هستم.
سلیم تو در اینجا شده ای؟ برای چی خوب نکردی؟ من خوب ندارم. تو با من یک چیز رو گوی. برای چی ما به همینجا اومدیم؟ به ما لازم بود همینجا اومدم. من سببگار شدم که تو رو از عائله جدا کردم. من خودم را گناهکار حس میکنم. تو این گپ رو نگو. استورا تو یک چیز رو نمیفهمی. تو نمیفهمی که مناسبتی من و پدرم هیچ وقت خوب نبود. و وقتی که من از برای او شده به خدمت حربی حاضر شدم، یاردار گشتم و برگشتم به خونه آمدم، از حیات ناامید گشتم و دلخنک گشتم تا حتی در آن حال او به من مناسبت خوب نکرد. و وقتی که من تو رو دیدم و فهمیدم که تو حامله‌دار هستی، من از نو با امید گشتم. از نو به حیات دلم گرم شد و خواستم که به فرزند تو آن چیزها را بدهم که به من پدرم داده نتوانست. تو به ما وعده میدی که ما رو هیچ گاه ترک نمیکنی؟ نه، هیچ گاه ترک نمیکنم. تو مثل فرشته ای. خالت در کجا باشن؟ نمیدونم، اینجا خیلی خنک میشده سحری. سلام علیکم. و علیکم السلام. السلام علیکم. و علیکم السلام. شما نازمی سلام. من این کس رئیس محله دهمان میشه. درباره شما خیلی نقل ها کردن. بله خیلی همه چه گپ زد. شما ای چیز تنقصی دارید؟ ما راستی که خیلی یک مشکلی داریم که جو نداریم که نه معقول اینجا یک جوده خانه داریم. از شما معقول میشه یا نه؟ وقتی میبینید اگر معقول باشه مرحمت. خدمت خیلی هم بزرگ میشد برای ما. مرحمت. اوه نه این پایان قشلوق ده. میتونی جوی سال ده. جوی سال. سلیم چرا دروغ گفت؟ چون که دروغ او برای ملا نسبت به واقع اصلی باوری ناپذیر است. یعنی چطور؟ چون که ملا حقیقت را درک کرده نمیتواند. من بچم، من همین خیلی جویه. اگر آباد کنی زندگی کده میشه با. فهمو. اگر یکون هنر داشته باشی، من همینجا ده بچم کارخانه دارم. من مرحمت کار کن، زندگی کن. رحمت کلام باشه. سلامت باشی. انا بعد دویم دخترم ده تو گفت. این خیلی پوشاک قطع نبگرد. اینجا دیه. پوشاکی همین دیه چی خیلی میپوشم خیلی پوش. به نظر میگیرم. بودم باشد آباده میشد، زیباگی میشد. البته آباده میشود. شوری میشد، توسعه من مرحمت چند اگر یاردم در کار باشه برای همین آباد کردن. من مرحمت محله یاردم میکنم. فهمو خیلی کوشش میکنیم که آباد کنیم و جای اینجا تعمیر کنیم. چند قطر میتوانیم. سلامت باشید مرحمت. رحمت. به کجا رفت؟ با او چی شد؟ در کجاها خواب رفته گشته است؟ کی برگشته می آید؟ ای کاردار نشو. وای خودش برگشته می آید. زندگی رو بازیچه فکر کرده است. واه.
نترس دخترم نترس. یک دیوانه ای خشلو. یکی یگان کس به زیانش نمیرسه. نترس کن. یگان چی جدی نیست؟ نه یگان گپ دیگر نه. ما چون که در اینجا نوستیم نمیدونیم چی گپ است. همه رو نمیشونیم. نه همش خوبه. ما یادم با آمدن دارد دیدی چورا آوردن دارد خانه خانه پول کنی رحمان بیا عزیز من بیا سری چمن بیا قدری جان دلبری بر وفا غنیمت بیا ای جان و تن بیا صد شکری هستی ما هم غنیمته بیا ای جان و تن بیا صد شکری هستی ها همسایه نه شما درست نی رحمت با کجا؟ از خونه همسایه نه اومده از شهر اومدن که خبر گرفته اومده استادم مهمونه از شهر اومدگی را دیده خداتون سر کلاواتم رو گم کردید میخواد نگید همسایه جان مهمان عطای خداست من با آدمان بیگانه باوری ندارم علی کرلال سرزنت روزه از نظار ما هم غنیمته بیا ای آسمان بیا کرلال سرزنت روزه از نظار ما هم غنیمته بیا ای آسمان بیا با کجا را؟ گفته؟ اوزی پازر بعد میسی امایله؟ من اونجا چیکار میکنم آقا؟ مردی کارو می‌بینی ماشین کلام حیطه نمیتونی؟ میتونم بتونی خوبتر میشه آقا میریم پیش رئیس قطعی گردانمونی کار سر میره حضور رحمان بعد اونجا چند ساعت کار کردن در کار ماشه؟ ساعت چند تا چند؟ از ساعت 9 تا 5 اونجا گرم بوده خیلی نصیب حرکت میکنم نصیب شغل و کاری نقض میکنم حرکت میکنم خدمت هم میگردونم Что такое ты замкнутый? Ни с кем не разговариваешь? Да, все нормально, я не разговорчив. Немножко общения ничего не изменит?
مایل خیال نیست بو زنگ میزنم مایلش سلام چی خدمت من یک چی فهمیدم آخرون قطار امجد ساعت چند میگذاره که بیا که جدول ببینیم قطارهای آخران همه روز ساعتهای 9 میشد از دادرجه قطارهای فردا باشه ساعتی 10 پگاه خیلی خوب من نفهمیدم من تو را نشناختم دادرجه من راستی گپ نه پیش آمدگی نه که به همین دیگه انجاز دیگه میتونم همسایه نه بود؟ همسایه نه من نشناختی؟ میشناسی؟ نه راستی گپ نمیشناسم خیلی شناس نیستم همه همین محله من میشناسه کو؟ خیلی شناس میشیم نه همون کار باروی همین محله ایتای دست من میگذاره همش چیزی خدمت باشه دادر جون بهترین حضور دارم خیلی خونه بیاد میشنم سا باشیم فهمیدی دادر جون جای کاری من همونجا دارم چی خیلی خدمت باشه بیا مایش من همه در خدمت مراجعه بگیرم حضور دارم داری سلیم من با شما چای آوردم تشکر چای دیروز من لباسهایتون رو شستم از کیسه‌تون چپتای قطاره یافتم شما با کجای رفته بودید؟ بله من شب پدرمو در خوابم دیدم و به نزدش رفتم تنجی بود؟ من به کارخونه‌اش رفتم ولی او به من اهمیت نداد خیلی زیخ نشوید همش نقص میشم سلام دختری زیبا سلام نمیگی برای کلانشتا رو برایم خیلی راست روید رای کلان رو میتونید شاید سوار بشوی نه رحمت نمیتونید بیا سوار شوی دختر نه رحمت رفته میخوابیم بچه ها برگردید شما مگر دیوانه شده اید با جان خود بلا میکنید برگردید بچه سلام علیکم چه کردی؟ کار انجام دادم که انجام دادی؟ خلوص کردی؟ اینجا دستیم برا کبود؟ ایگه ماش شما ها با وقت بکن ماله چای گیرید تشکر بعد چی شد؟ امروز خور در آمده بود تو ما رو فیلم میکنی؟ با من بخوا همش رو گفت چی گفت؟ که
ду нафар ба ту ҳамла кардам. Sen. Салом. Ranga, moshi. Man. Ranga, cholik. ба заб одаме бовар кардӣ. Чизе нашудааст. Ту ба ҳамон бовар мекунӣ? Бахайр. Хесте? Рафтан дар кор ба кор. Да, Салим, такие дела. Салим мне 50 лет, даже больше. У тебя сколько лет? Мне по 30. По 30. Ну, у тебя родственники есть? Да. Ну, как они там, все нормально? Да, пойдет. Ну, что ты делаешь-то в пустыне, Салим? Иди с родственником там. Где там матери, там, отец там, братья, сестры там. Я понимаю, есть вещи, которые я просто вам не могу рассказать. А вот у тебя в душе что там у тебя, что-то у тебя скрыто там, или что-то там, что ты хочешь этого? Зачем вам это все? Ты должен для меня открыть свой этот душу. Есть истории, которые лучше не раскрыть. У тебя все, оказывается, у тебя внутри, у тебя. Понял? Да. Я просто не могу рассказать вам обо всем, что произошло. Вот. Но у меня сейчас появился смысл в этой жизни. Ну, Салим, смотри, не теряй смысл. Ты понял?
چی شد؟ وقتش آمد. من برم ماشین رو میبرم تو رو به بیمارخانه میبرم. همون چی لازم است؟ نه تز بیا التماس. سلام علیکم. و علیکم السلام. ما چه می‌خواست رسمایی؟ اونجا ستاره تعهد کرده است. با من زود ماشین لازم است. ماشین لازم است. افسوس که ماشین باشم شهر بوده که. چیکار کنم؟ گوش کده منه. همین ایستگاه قطار بره همینجا مومین ماشین داره. زود همینجا بره. مومین. فهمم حاضر ام. سلام علیکم. خدمت برادر. من خدمت از کشم. زن تعهد کرده است. خوش. یک ماشین در کار. ماشین ایلاج نداره دادر جون. من بخشیو 3 روزه استاد ماشین. یگان که شما نمیدونید که ما نه نمیدونم. نه نمیدونم. ما نشه. ماشین نرفتم. همسایه هم نیست. چیکار میکنم؟ شنیده بودم که در دهه همسایه یک مامادویه هست. باید هم آنجا رویم. من رو نبیرم. وقت نیست. دیر میشود. نباشه من تو رو میبرم. بچه جور تبریک تشکر شده. رحمت کلام. رحمت خواه جان.
چرا بینم مرسدسی فاسون اومد رسیده نتونی چقدر بیضا داشته است؟ نمیدونم از شب روز خوب نرفتم. میگه که برگم بخور نشان تیم مالش ممکن یکان جوی درد داره. داره السلام علیکم. رحمت داشتم خدا جان. السلام علیکم. چه خشم این چی سبب باشد که بسیار گیره میکنه؟ نمیدونم خودم از شب روزا گیره میکنن. ممکن یکان جاش درد میکنن. ولی آرام میکنید بعد یک باره میبنده خودش میبرد. رحمت کنید. شنیدی سلیم؟ باید همسایه ما خورشید به صدمه دچار شده است. کای؟ این روز سهری نه من رفته بینم کودک رو چی میمونیم؟ دلیر نسبش باشد نسب سلیم میشود. یعنی جورایب دلیر کودک رو باید با الله ما با خواباندنمون در کار. خب باید شیرین بینم. الله گفته خوابانم الله یای الله شیرینکم الله یای الله یا الله بچه جانم کلان شوی الله یای الله مکتب خانه شوی الله یای الله یا
سلام علیکم همسایه. ممکن؟ ممکنه بیا همون در روی مالش. چی شد با شما؟ همسایه؟ آقا یک صدمه سخت دارد. رجوع یعنی احوال دیده است. خیر. بخشش که درست شما رو بلوبتک دادم. چی گرد خیر. یکان خدمت باشد خدمت کنیم. همسایه. داشته نرم. خیر جانتون در درد نیست؟ هسته ها کثافت؟ با کدام رویت به اینجا آمده؟ شما کثافت ها از کدام قبر پیدا شده؟ برو از خانه من. برو میگویم. برو از خانه. برو. خاله جون من چیکار کردم؟ پسر من همون شب به شما ماشین نداد به صدمه دچار شد. از دوی بد شما. ما یکم فکری بد نکردم، دوی بد نکردم خاله جان. گم شود اینجا. گم شو گفتم. کثافت دیگر نبیا به خانه ما. به پای قدم. شما کثافت ها از کدام گفتن پیدا شده؟ سلیم سلیم Salim, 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 Bianca, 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 Salim, Bianca, Salim Can! Salim Can ben tutuşum! Salim Can! Cazman tutuşum! Lanet bakasın bayramdım! Salim Can iltimos! Nayada dersen Salim Can iltimos! Yaridim! Salim Can! Salim Can! این بیماری سر یعنی که اپیلپسی نام دارد. بسیار آدمان گرفتار این بیماری می شود. این بیماری در مغز سر آدمیزاد جایگیر است. برای پیشگیری این بیماری دائم تو از موادهای دارویی باید استفاده بری. آدمانی هستند که گرفتار این بیماری شدگی یک عمر دارویی استفاده میبرند. یکی از آرزه های این بیماری همین است که در وقتی در کوچه راه گشتن، در وقتی در لب جای ایستادن، در یکان ساختمان کار کرده بالای بام برآمدن، همون خروج بیماری میقپد و آدم از آنجا افتیدنش ممکن. با یکی از آرزه های این بیماری همین است که در تمام عضوهای بدن آدم، علاوه خصوص در مغز سر و دل پهن می شود و آهسته آهسته این بیماری خروج کلان شده بعد به یک بدبختی سخت دچار میکنه. دکتر جان این یگان تابت ندارد. این بیماری اساساً تبعات شونده است وقتی که تمام شرایط گرفتار این بیماری را باید رعایت کردن. یکمش از داروواری، موادهای داروواری دائما استفاده بردن، تحت نظارت دکتر بودن و دائما از معاینه دیگر دکترها، مثلا دکتر چشم، دکتر دل، دکتر امراض درونه گذشته ایستادن. و داروواری که نسبت این کسانی هست یک عمره می باشد، مثلا در 5 سال 10 سال تا چند سالی که عمر آدم هست این دارو استفاده می برد. چه خیلی دارو شما با من نسته میدید؟ من حاضر به شما دارو خط می نویسم. با دارو خط همین داروی همش نشان داده می شود و شما از روی همون نشان دادهایی که در این دارو خط نوشته شده است باید
هفته از داروخانه همین دارو را گرفته استعمال کرده استید و تحت نظارت دکتر باشید. میکنم جناب. حضور رحمت. آها. خوب سلامت باشید. ان شاء الله خدا سر زند روزه از مزار ما هم غنیمته بیا ای آسمان بیا گر لاله سر زند روزه از مزار ما هم غنیمته بیا ای آسمان بیا آقا چای میخوره؟ نه چای ما هم غنیمتیم بیا عزیزی من بیا ما هم غنیمتیم بیا سری چمن بیا قدری جان دلبری میرو وفا بود ما هم غنیمتیم بیا ای جان و تن بیا Здорово, браток. Привет. Как дела? Нормально. Все хорошо? Нормально. Ничего, сегодня вечером посидим? Я сегодня, к сожалению, не смогу. Почему? Моему сыну исполняется 2 года. Дай бог 100 лет. Поздравляю. Спасибо, спасибо. Может, тоже к нам вы пойдете? Да мне некогда, на работу я на посту. Тогда в следующий раз. Другой раз. Да, такие дела, брат. Служил в Кавказе, блин. Танкистом был. Хорошо. Да, вот. В Грузии был, в Армении, в Азербайджане, блин. Вот. Так что... زودروز زمینه یا؟ آه زودروز زمین پسر جان زودروز مبارک تبریک شد خدا ساله شد 100 ساله شد رحمت چی؟ گره مرحمت کن مرحمت کن گره مرحمت خیلی پسرچه‌مو خودمونش دراز کنن خیلی هم چخون این کلون شد آدمی میخونه نمیشه آدمی کلون میشه نصیب میشه تمام کردی؟ با معلوم نصیب خیلی نه اوسطر نه نمیگه روزانه اب خود اوسطر اوش خیلی رحمت به مهمانداری تو من کمتر یک جو خود برو میرم میشیشتن حالی میخوردن رحمت نخواه یک با کمک دیگه چی نخواه میشه شلو با هم جو بله میم بولی خیلی حضور رحمت داره مادر سلامت باشه سلامت باشه خیلی برادر میشتی با کمک دیگه میشه شلو نصیب خیلی خوب فرزندمون هم کلان شده ایستاده است فکر نکردی که با پدرش درباره‌اش گپ زنیم خبردار کنیم چی؟ این طفل یک پدر دارد آن هم توی این گپت را دویم تکرار نکن با وی هیچ کس در کار نیست
رو برداره ویدیو. در اومده. بش. چی؟ Herice, pardon. نصیب کرده باشد این هم زمستان و رما میکشه. سلام علیکم. اصلا چشم ها؟ درجه دست کرد. وای خوب رفت. رفته؟ رفته سلامانی سلام. مرحبا. دیر از کار نبود شده. کجا بوده؟ من با رفیقانم شده بودم دم بودم. خب من نباشم برم پیش دریچه. خوب میسانم. برای چی آمده تو؟ با ما یاردم شما لازم نیست. رویتون از اینجا. ینگه جان ما با سلیم در کار. نیست از سلیم. گفتم که نیست. رویتون از اینجا. از کجا یافتم ممکن؟ من نمیدونم. رویتون از اینجا. گفتم که شما کی هستید؟ سلام علیکم. ممکن است یک دقیقه؟ بعد زنگ بزنم نیفتم. سلام علیکم. و علیکم السلام. سلیمش خطی ها؟ بله. این نکی افتن شما دشوار شد. برای چی شما کی هستید؟ من رفیق شعر میشم. شعر دربارتون خیلی سخنهای خوب گفت. راستیگه ما به شما یاری رساندنیه. با ما یاردم او لازم نیست. اپا جان ما ریجای برادرم رو اجرا کردنیه. ما یگان نیتی بد نداریم. ستاره با خونه داره؟ ممکنه در درون ماشین صحبت کنیم. خیلی بعد گذشته صلوات سلیم جان در این دنیا همه خطاگی میکند. میگم که با خدا نزدیک همون آدمی که خطاگی دیگران را بخشیده تواند. میفهمم خوبی تو را یگان پول یا مال جایش رو گرفتن نمیتواند. این برای یگان کس نه، این برای بهبودی دلیرچه. التماس یاردم ما رو قبول کن. من راضی هستم. و به ستاره فهمم کودکی به آینده درخشان حق دارد. من با صحبت میکنم و او من راضی میکنم. با شما تشکر زیاد که با ما یاری کرده خیلی هم مینادار هستم. اینجا مهمانخانه است.
дар он ҷо ҷои хоби далер, инҷо бо як ҷои хоби дигар. ошхонааш дар куҷост? Ошхонааш аз тарафи дасти чап. ман равам бинам ошхонашро. Адака инҷо чанд утоқ аст? 3 утоқ, як ошхона дорад. Ман як чизро нафаҳмидам. Чиро? Чӣ тавр шеър дар муҳаббат шишта ин хонаро ба мо дода тавонист? ин хонаро падари шеър ба набераш, яъне Далерша тӯҳфа кард. аз ту хоҳиш ситора инро нафаҳмад. оилаи шеър ситораро сахт ранҷонда буд. маъқул шуд? бале. ман ҳеҷ бо ҳолим намебиёд ки мо ба хонаи нав кӯчидем. ин хонаро ба ман худо дод. ба худо шукр. خوش آمده دخترم، خوش آمده. باز بیتون. بخجان. بخجان. بخا. تو با ما خیر و خوش نمیکنی؟ بخجان. چرا تو با ما خیر خوش نمیکنی؟ تو با این رفتارت ما رو غمگین میکنی. میری میرم، تو میری، من میمونم. من به تو وعده میدیم که ما تو رو خبر گرفته میستیم. زود خبر گرفته میستیم. بخا جان، ما هیچگاه خوبی های تو رو و مردم این دهه رو فراموش نمیکنیم. میری تو. بخا جان، من میمونم. نه هیچ خبر من ندارم. من میمونم. فقط این وقت شد. لیلی را. من چون کنم شما. بخا جان، ما دیگر چاره نداریم. برای آینده درخشان دلرجان ما باید به شهر برگردیم. میفهم؟ جان، من تو رو ببینم. فقط با تو در تماس باشم. انا یک شلوغ شما از دیگه انا آینده انشالله طرفای ما شما هم میبینید. مرسی. شما دیدم. زور میکنم. روی استادیت شما. خب. وای Lili!
داده جون خیز از خوب خیز بدر زیر شد خیز داره بیا قدری جان دلبری بر وفا بود ما هم غنیمتیم بیا ای جان و تن بیا بیا دلی جان چایت رو نو پدر پیش نکن واسه مگه رو کردی؟ واسه بده دلی رو اصلا بکنم من اصلا نمیکنم کتاب داره من از خور بابختر ببرم اینو میگیرم دیگه سرم بود تستم شاید دارم پدرش پیش نکنم سر زند روزه از مزار ما هم غنیمته بیا ای آسمان بیا گر لاله سر زند روزه از مزار ما هم غنیمته بیا ای آسمان بیا سری چمن بیا قدری جان دلبری دروی روچا جان پسرم تو اینقدر وقت تو در کجا بودی؟ من حالا خوشبخت هستم روچا جان ستورا فرزند تا بود کرد نامش دلیل او چند ساله است؟ در صنف یک میخوند در همین مکتب میخوند من یک او رو بینم نه در این مکتب نیست در دیگر مکتب است اما ما میتوانیم با خونه ما رویم شما رو بینیم نه من رفتن نمیتوانم از پدرت نپرسیدم او خاطر میشود پدرم چه خیلی؟ پدرت خوب است او کار کرده گشته است او حالا هم امیدوار است که تو برگشته میوی پسرم من میدونم که تو به مثل پدرت یک رو هستی خواهرم چه خیلی؟ خواهرت خوب است او کلانکک شده است خیر میلش پسرم من میبینم که تو خوشبخت هستی اکنون من با دل پر میرم روچا جان یک جوان به شما تشکر من میدونم که من به نزد شما قرض فرزندیم رو برگردانده نمیتوانم اما ما باز رو میخورم
یک دو بیا اکنون تو کسی رو انتظار هستی؟ نه من حاضر میبینم بیا سلام علیکم. سلام. خیلی من در ماشین انتظار میشم. بریم بازی میکنیم او یک دوست اولمون است. بر من چرا خیلی گفت کرد؟ چون که تو با او مخلوق شدی پسر. برای چی آمدی؟ تو با فرزندم رو دیدنی آمدم. تو میدونی که از پشت تو من چی از پا رو گذاشتم؟ میدونم. من هم راحت نکردم. من هم در عذاب بودم. هر یک لحظه که در آنجا بودم در فکر تو بودم. ستاره تو حالا هم ما را دوست نداری؟ یعنی که موضوع singular and plural objects. دلر جان سختر سالم شدی؟ خود بخواه در خواستشم دادا جان دادا جان دادا جان دینشان برای چی اکرش در خونه اوچم خوب رفت چه خیر؟ من دیدم در جویا بودم شما اگر نمیدونید که در نزد کودک یک جای خوب میکنید. آخر این به من و دلرچه بگونه نیست گفت؟ ستاره تو یک چیز رو نمیفهمی که کودک است و تصور ندارد. فهمیش اون رو ندارد. خطا کردم. بخشش. بخشش. الو سلیم با برون برام تو رو انتظار در کجا؟
Салом алейкум. Алейкум. На, шумо. Салим. خودت میدونی وضعیت چقدر شده ایستاده. ما مصلحت کردیم. تو در همه خانه میستی ما بر اومده میرویم. و جای دیگر میکشیم. شما چی گفتنی هستید؟ سلیم دلت دور نرود. تو ما رو فهم. کدام وقتی که دلیل دیدنی خانه ما بیاد. خانه ما این خانه توست. من با شما وقت سفید خانواده رو تمنا دارم. با شما یادمون چه لازم است؟ نه ها شد گفت روسو третий лишний. دلم صدا دارد دلم دوا دارد دلم از دست یار جبر و جفا دارد دلم صدا دارد دلم دوا دارد دلم از دست یار جبر و جفا دارد بی‌وفایی صبرم به سر آمد از دستی ناسزایی بی‌وفایی صبرم به سر آمد از دستی ناسزایی الو السلام. و علیکم السلام. چه خیلی سلیم سازی؟ من نقص. تو چه خیلی؟ شما نقص؟ نقص رحمان. سلیم جان ما پگاه میخوایم اویلوی استراحت کنیم. دلیر حتما گفت که تو بیایی. ما پگاه تو رو انتظار میشویم. مایلش. خوب شده است. صبرم به سر آمد از دست ناسزایی بی‌وفایی صبرم به سر آمد از دست ناسزایی
دلم از دست این یار جبر و جفا. تو با سالم کار خوب کرده بودی؟ چند بار تلفن دستش رو زنگ زدم نبرداشت. چی بود؟ تنجی بود؟ با جای کارش رفتم. همکارانش گفتن که او چند روز است که به کار نمی‌آید. همکارانش هم خواطر است. من پگاه او رو خبر میگیرم. تو میدونی که با تو تموم کشی قطعا من است. من میدونم. برای چی با کار نمیبروی؟ کمی به تو بودم. برای چی یک بار زنگ نمیزنی؟ دلیر هر روز از حال تو پرسان میشود. من نمیخوام با شما خبر هستم. چی؟ تو این خیال نگو. با ما نیز به تو بودن دشوار است. ما تو را از همه بالا میبینیم. از فکر تو دلم خونشار میشود. سلیم جان، التماس خودت را دور نکش. О, Салим, здорово, браток. Кто тебя позвал? Как же? Все нормально? Когда приехал? Недавно. Ну как там, все нормально? Что нового? А что случилось? О, салом, Далер ҷон. Ассалому алейкум. Салом. Ассалом. Авход мехӯред? Ҳоло не. Далер ҷон, писарам, ман ба ту як гап ро гӯям. Шеърро ака нагӯй, ӯ ба ту падар мешавад. Не, падари ман Салим аст. Охир ту фаҳм, Далер ҷон, шеър падари ту аст. Ситора, кӯдакро озор наде, ҳоло худаш мефаҳмад. Салим, я не люблю говорить. Я тебя пробуждал. Знал, что ты выбрал. В этой истории есть счастливый конец. Ну, не для тебя? Я хотел, чтобы они стали счастливыми. Ну, теперь что? Конец. Ну, что ты имеешь в виду? Конец означает конец. من یک خواب دیدم. چی خواب دیدی دلیر جان؟ پدرم در چکوری افتید دیگه برآمده نتوانید. من دستم رو دراز کردم هیچگاه دستم نرسید. زیخ نشو پسرم، ولی فقط خواب است.
И даже не думай. Я пытаюсь. بچه بچه من میخوام پیش پدرم برم. چی؟ من میخوام پیش پدرم برم. وای خوب است. بیا خوب روی تا بسن. نه بیا بچه جان خوب روی. بیا خوب روی. با کجا میروی پیشترم؟ با پیش پدرم. بیا خوب کن پگاه سهار میروی بیا. رفتیم خاموشی. برای چی امروز من اینجای پسرم را اجرا نکردم؟ خواطیر نشو میابه وای دور نرفته است.
دادا جان با شما چه شد؟ دادا جان التماس من دیگه نمیرم التماس دادا جان التماس سلیم برای چی آخرش اینقدر بیرحمانه؟ سلیم دو شخص رو خوشبخت کرد، آزادی داد، خودش رو قربان کرد. راست. مؤلفش کی؟ او شده بی؟ راست.